سلام علیک. سلام خوبی سلام. دوشه من دیخ اصلا نمیبینی مکروه. درست. رفت من دی. من هم دیروز دیگه خسته بودم رفتم. وسایل کامل پیاده کردین؟ اونا چه درو بودیم. هایدا بابا بیا. بیا درم بیا برون ساخ برون. بابا برو دایدا. بیا. مش تشتا. نه بابا بشی بالا. چند روز واقعا هم خوش گذشت. واقعا خیلی خوبه. دست در نکنه فرات. اصلا اینجا که نیست خیلی آروم همه چی. مادر رفت من مدته زندگی کنه. اینجا نبود؟ نه اینجا نبی. شوی تا نه بابا. بابا Wat had dat? Put de knop op uit. Ga je er een paar uit? فقط ما فردای استاد بیاریم خب کف و کامل سیمان تمام وسایل بذارین داخل موهاش هم شونه بشم ارکلا همه چی خریدیم داخل فعلا تمام این وسایل رو بذار داخل تمام وسایل رو بذار داخل بذار اینا هم بذار داخل نه سیدن کو ارکلا نه بابا وای آفرین خوشگله بشو شما کمک کن وسایل رو قشنگ بذار داخل من فردا استادو میارم خب کف و کامل سیمان کنیم که دیگه اندازه کافی ده جلد اومده شکاتون درسته؟ آره خوبه ده جلدی خیلی 20 سال جلد داریم بس زمستون در راهه بابا از وسایل اونم دیگه استفاده نکن نه باید ماده کاش نداره بعد چی خریدی جوز؟ دیروز تو دیگه وسایلش استفاده نکن قابل رحمت چی خریدم آره کار خوبی کردی خاطر اینو نه این سیدم نیازی رو دیگه نداریم در کار تو واقعا دست در نکنه بخاطر بس ریشتی نه وظیفه بود نه معلومه ما تو زنده بی دست در وظیفه مونه بابا بابایی سیکل فاطمه چه نه همه چی آبیم یعنی میتونه کجا رفته باشه سیکل
سه خونه نویر چه درست میت ست جون داریم خونه نویر چه در امون خدا خشن رفت خدا اشنا راضیم تو بدش جهنم به تا برسن دیگه خاطر یک کاش دیگه پیداش نشین برا بابا چی غیره نه هیچ چوی راست کنی؟ قربونت برم بارکلا دورم آه هیچ چوی راست کنی؟ آفرین بابا دو تا خود چوی درست کن وردی بابا وردی دقیقه یه درزه وردی بابا رو بسکو آی آی ایتی چوی درست کنی تو؟ ها؟ الان چوی درست کسی داره باری ریمه مانو بوس بارکلا بیا تو کم کم زمستونه یا بیا هوای سردی بود باید تو تون درست کنیم آره بابا تا بارکلا بگو بابا بگو دایی کو مامانه علی کو مامانه آفرین کو بویه بو جونا بابا چینی تو تو راه فاطمه نیبو بهترین زندگی ما داریم با خدا مواظب اون بچه رو باشه ما به دست بشو بشو خب اینه بوجه دست بشو لباسش هم بعداً بکن لباس بیام دیگه شیش ها اون دستم بیا درده خب برادر بارکلا بوسش کن ها چی دو ولش که بابا تاب درس ما تاب چرخه کنه بگارش بچه گرسنه نشه فکر کن شما برو براش درست کن آیدا باید بفرما میشه جان واقعا امپراتور واقعا دست در نکن به خاطر همه زحمت چه سیمای چشی دست در نکن باشه
هذه دي هر چه زودتر با خونه تکمیل شه. لا خونه الان دنیا شو باشه چیه؟ دوباره پیدا شو بی اینا دیگه چیه؟ نو فاطمه جوشه اصلا مجرم نبونه هیچ قیت میتونی دوباره پیدا تو بی خبر مرج تو ایگان ایشا آشقاله اگه 4 ما روزی تبرخه الان بس کن. ایگان 4 روزی یعنی خوشگذرونی و فش داری من بابا ها چون حرف تمیز زدم با هست میدون یه با چهار ایزون روزه. بستم خطی یه نی خوشگذرونی تفریح و فرشی داری من حسو که اومم ایرو اومم یه چی خاص بخش برشون نمو خجالت نیچشی تو خود خجالت نیچشی چه بازم کار پلاتون خود نشد خجالت برقه نیچش آشغال بالا نی برقه چه صافه بیا برقه باد آقا بس کن. آقای محترم ما رفتیم تفریح مگه جرمه؟ رفتین تفریح نبای خطو برین با این رفتارش نخوه این رفتارش رفتار ناپسند. خوبه مثل حیوانه رفتارش رفتار خوبه چه گنجه برقه گنج سگ. اطرام سیوازی یه گنج سگ نیستنی خیلی محترم نیچشی مگه جرم ما ما بریم تفریح جرمه؟ آقای محترم امام الدین میخوای هم بیاد تو زندگی کنه ولی قول میکنه افلاطون شاهده آقا یه هستی که زون داشته بود نخوه هیچ وقت نباید کار کنی حقشه. تو نباید کار بچردی تو نباید قول بچردی درست ما باید قول بچردی برقه حالا آقا یا ببین. بردی او زنه با اینا با رفتارش ناپسنده. دوست دارم بردمه لیاقتی چیه نارو آقا شما رو آه. باید بیا برو اون وقت. لیاقتی چیه ناره عددی نیست تو چه دوست داشته بود چه صافت آشقال آقا بس کن. مراقب. تن با همونی آقای محترم. تن با همونی جرم ما میریم تفریح. ظلم نباخت تو بردی با ناپسند رفتارش. بذار من توضیح بدم. آقا ببین اونجا مردم زیاد بودن خب اینا که ما ببردیم اونا که ببردیم خب رفتارش ناپسند بود زشت بود اونجا. چرا زشت بی؟ چرا زشت بی؟ آقا میگم رفتارش خوب نیست. آقای محترم ببین گوش کن. ببین گوش کن. آقا من بهش گفتم. من بهش چیا گفتم. بهش گفتی؟ بهش گفتم. خب بگو بهش گفتم با هم بریم سفر. گفتیم بذار با هم بریم سفر. عوضی خطی چند روز اینه نایرو تو لیاقتی چیه ناری تو اگر رفتارت خوبه من بهترین جای دنیای برمش ولی حق رفتارش نخود خشندونه ببین تو احترام سیم واجبه ولی دلیل روانیه کش اومدم تو مجری بستگی خامش الان زوته و آمدن اما نیخوامش من همین حرف بزنی برای شعاری بزوشی الان مشاهده ها چه صافه باید مهم برای طرف ازم بیاتیم آقا من میخوام آقا عدالت بزن رعایت ما. شی خب ببین گفتم با هم بریم سفر اونجا با همون کنار بیا ولی رفتارش خوب نیست. اینه بردی چیا بی میگم رفتارش ناپسند ما هم نتونست. رفتارش خیلی خوبه رفتارش خوبه اپراتو بعد باینو دیونه دیونه خردتی با من التماس شکر میگم بیا قشنگ زندگی تک ولی دیگه نه میخوام نکنی نمی دوش تفریح میبرم تفریح میخوام نبری یا آقا تفریح نرم برمه میخوام نبری چه صافت شتو بشه برای چه ساعت تو کی بینی رو یه چهار شتو هم چه برای نیخوام سر رو ماشین مونه زمونه آشغاله چه زون دوری
این چارو میره بردم بیرون تیخم اومه اصلا این چارو میره زایده بیرون یه خشت نه همیری بی خوبی غلط چه حرف زیادی زنه غلط زیادی با خود بردیشی نیبرمش هیچ بر نیبرمش با عشقا آقا شما کاری نداشته باشید بریم به کارتون برسید الان بی خود چه دیومه ای رو خانم شما اون چای درست کن. زاشه توشه زنده شه ایرو هونه منطقه یعنی دار ندار تا تیسیمو هیچی نوری هیچی چه ندارم هیچی نوری تو خش مادی تیکنم ولی بخوام به اون جا برسه ماشید چیزی بار همین چند دوستش داره همین هم بفروشی همین نه تا اوست زدری بوسی خود با برا شرطه بچه با دری تورد هر جا دوست داری برا بدنی خامش یعنی اگر واقعا سوی اون ماشین آقای شده محترم. نمو ماشین تو اصلی ببین ما بهش میگیم بیا با اون کنار بیاد و زندگی کنه ولی نمیفهم اون روزی اما بهش گفتیم طرفمونی برا نه، ببین. الان پیش من میو اون روزی ما برا طرف میو تا طرفمونی میگم اون روزی بهش گفتم که بریم سفر گوش ایو نداد تا طرفمونی گوش نمیدی احترام سی واجبه برای قبل اسام خود مکن ایگام یه زر دار بلی نو مر چی شاولش کنیم بری چه صافت آم دوست ندارم باش زندگی اصلا تو آدم نرجس ای بلوچه اصلاح کنه نرجس اصلاح نکنه واسه تهنه ارزی چه من اصلا نبری نیخوام باش زندگی کنم یه اصلا من نبا حق بوست نداری پای به اسبر اهانت کنی نبا گونج تی چه آدم شرط هم شبرا نبره پکاره آقای محترم یکم مؤدبانه صحبت کن یعنی ایشای دوره نیازی آقای محترم یکم مؤدبانه چه صحبت صافت. کن ببین به من نگاه کن ها بازم دیر نشده خب بهش بگو یا بیا زندگی کنه نمیاد خب نمیتونه زندگی وقتی چه کنه ولش کنین رئیسی خب رفتارش خوب نیست. تفریح با تو نیایده برو خب پکاره رفتارش خوب نیست چه صافت آقا اگر قولی کنی بیا سی کلفت نرجس بیا قشنگ زندگی کنی اگر هم نی هم ماشی تونه بعد این جمع کنی بریم آقای محترم حالا اینا کی ببین من بهش میگم من طوری یعنی که با اینا رفتار بزن خوب دارم است حرف تو. میزنم تو هیچی مگو طوری که با اینا هیچی رفتار مگو میکنم تو با هیچی اونم مگو رفتار چه میکنم صافت بزن خوب تیگم یا رفتار تا بای خوبی کنی هنه با وی بیشتر بخی یا تشی نازره ما هیچ وقت نرجس ول میکنم این تا بچنم دوست من دارم نگم ولیش مکن داشتهش بو ولی هنه بیشتر بخوا اینه اصلا چندتر بخوا به دستی شرط چه خیلی برم میخوام احترام سی واجبه خیلی هم کار انجام دیسیم ولی دریت روانی امپراتور دونه بعد کنیم بلان مثل ما و یو چاره نت بد اصلا هنه یرزیش تا چه برم گنج لایقتی سیتو خزالان نیچشی بیا یه ماه و بیا از نه بزیری خوصی ساج ایری خوصی سیتوت کو من بهترین یه چند سال من تنسه شیشه بویی آیا شیشه بویی تو نیتری منو بیتسنه این کنی تو با پیل نیتری منو بخری شرط بچه برم ما خطه و همین جان اصلا پیل ازاتونی رو ارزش نداری من دوست دارم با اصلا اومه چهار مزه مسی داریم یه روز این بچه جای 1000 تا پیل تو داری این چهار مزه آسی داریم خواستی زنده شم میتونه بو آقا برا نیخوام باید ایت زندگی کنم میخوام نکنی آشغاله وزی چه صافت برای با همون گنجو زندگی کن لایق تمونه من عشق هیچی جایی بچه دارم و پیل و هیچی ندارم الان هم دیت هر دابرن اصلا نیخوام میروسی یه جاشه یه توشه ماشیشه هیگو چه فکر کنی همه چی پیلی بو نه اشتباه کنی تو اشتباه چه کنم به خاطر اشتباه این دوالت کل دنیا نولی کنم چه برسه اشتباه چه کنم رقم یعنی باید تنه بخی تو چه وزره تمومی بود نیخوامش دار ندار تو تیسونه اگر قولی کنی بیا کلفت نرجس رو نه داری میتوخ ازازش نیدون کار کنی اه با بیا برا بای بوزد ایما اوسی ما بیا کلفتیش کنه شرط بچه براده نظام او برا پی کارت آشکار نرجس
این راه تفریط من بخشونی بره همه نارم و میهونه چستافه آقا بازم داشت کن ببین چند روزی رفتن چند استراحت روز ببین، زحمات حرف می‌زنم. چند روز مرض نه، ببین. چند روز کوف چند روز درد میگم چند رو در رفتن طرفمون نونی استراحت کنن تو به خب عنوان یه فیلمبردار بگو باش صحبت که بگن بابا، گناه داری چی خیرو من هزار- بکن این زونته یه چه من باش صحبت من کنم. با برو، 1000 بار برو، بهش گفتم برو، 1000 بار بهش برو. گفتم ببین برو. چه صافه من دیگه با شما حرف نمیزنم ولش چه صافه شفت بچه برا آشغال وزی یا یو ایت راستی گوی باش صحبت چه چیه باش تو بود با من هیچ زن نیبرم من بهش نیبرم شفت بچه برا میخوام اصلا با تو زندگی کنم. orada bölüştüye ve çiçek ben zinemi her de zinemi hani ben o inan آقا من چه گفتم بهش گفتم با هم بریم سفر گفت نه رفتارش خوب نبود hay gitse ho شفت بچه برا میخوام اصلا ایروسی میخوام ایروسی مکو خزالت بچش خزالت بچش سید مکو نزدیک یه ما پیش من میره گرام همه سپی دیدم الان خزالت بچشتی تو تلا راست نچه همی الان دیر نو بیده تلا پیل نداری راست کنی بیا تا پیل بدمت هنه وید و زمان خش با صحبت کنم نه با زر دارم با من عشقی هن هم که بید. بچه‌ل دارم با پیل مقایسه بسیت بیا بسیت بیا آقا. داری میگن زرف شو کنی احترام واجبه بشین اینجا تا من حالیت کنم بشین نمیشینه تو های گیتسیو و پکاره آقای محترم تم با امونی ببین میگم من بهش گفتم خب چیا بهش گفتی بهش گفتم که با هم بریم سفر خب بعد اون خودش کنار نیومد اونجا هم ما مردم زیاد بریم بود هیچ وقت درو نهاری یه خطونی چه درو دوری برای پکاره رفتارت خوب نبود ماشین انی و توی سونا این ماشین ما توی سونای برای ببین الانم دیر نشده بهش بگو بیاد با همون زندگی کنه منم طوری که با این رفتار میکنم بیادم من نمیذارم برو طوری که با این رفتار میکنم و کمکشون میکنم با اونم همین کارو میکنم چه صافه برقم من حالیش نمیشه ما هرچی میگیم نجس هرچی میگم حالیش نمیشه پیلتی دو نوید کن برقم پیلی بابی آقا بگو. نوید که برای خب حتی میخوای پیل بمهی بچه تزف کنی پیل ایکال ایریزان وره مثل پردار مثل پردارت پیل ایریزان وره بابی برو بالی کن گوشمه بجه تو دنیا سیده نبیم نجس قبول دارم هر میدونی چی دنیا بگوی نه ولی هیچ که ایرانی تر زندگی کنی تو اما پیل دمت هر چیگان گوشم نجا حالا تو گوشم بجه آقا همه چیز که پول نمیشه گوشم بجه این خانوم هم قبول نمیکنه این هر چی زمان بخی دمت بسیل تهان تو ایسونا سیشو هر چی که بخی گوشم بجه اینه ویکو بایو پیلی دمت اینه ویکو این بسیل الان اما این بسیل تبوه خام سیجه چیه تو زراکای سونا سیشو نجس برد بایو شما بچه تو بگیر بدش برد بایو برقم ما قصه همه اشتنی برد گرو برد بایو برد بایو چه صافه ببین احترام تیم واجبه اوزی خیلی غلطی کنی یه خیلی غلطی کنی با صحبت کن میخوام نکنی فاطمه تو برقم باید این متمی صحبت کن باید حرمت نجادا بیرو سبک آقا بس کن ببین یه خوش نیخوا باید دست زندگی نویش کن یه خوش نیخوا باید زندگی کن تو مشکلت ولی چیه مو با زندگی چه ولی خود الان این ریوت الان همین این چند روم حرف نه قول نشردن ما مقصره وقتی چند روم هم بردمش اگه تی ریوت آقا حرف اینا باور نمیکنی حرف منو باور کن تو هیچ عددی نیست تو شرط باور کنی تو هم زر هم اینه برقم برقم اصلا خود زونی اندوری چه آقا. صافه برقم بگو برقم زونی اندوری آشغال وزی زونی اندوری آقا بس برقم کن ده. آقا ایون زون دوری هم زون دوری زون تا ایدرارم
رقب فاطمه نیخوام باز زندگی کنم دورما خد چست نیخ علاقیت علاقه من نه یو مجبوری زده مجبوری چه نوید کنی بخیش چستا چون که پیل ایدون و یه چی یا ست من خوی بره بابا تو هیچ قیلتی نیست می قد پیل دارم چه من خوی چه همون نرجس گنجوسی تجریبه تا بچه برو نیخوام باز زندگی کنم ببر بالا چستا نیخوام با تو زندگی کنم رقبی بای محترم جو خیلی مکان زون دروزی مرتب برو بالا این سهمو بر تفریح چشمی گو هنوز دونت داره ببر فاطمه ببردش بعد این فاطمه جواب برو با نگاه فاطمه ببر جند چسی برو با نگاه آقا بس کنید عشق عوضی فاطمه بیای با برش کی فاطمه ببر چستا رقب نه یش میگم بعدی میگم ببر آسی گنج چستا فتره اولش مک نه بذارش مزدم داشته بانی زونی هم داره چطور بچه بریم نیخوام اصلا روز نیرم ده خیلی حیاتونه کنم آقای محترم زشته این رفتارا زشته مقصر خودشونه همش دعوا چه صافته نمیشه اینجوری همش دعوا همش برای اونا بگم همش به دعوا اونا هم میگم برو همین الان شو بگو برو شو بگو اونا راضی ان که بیاد زندگی کنه راضی آره اونا راضی ان چه 4 روز برن تفریح نبرن ها بیا بابا بچه رو بیاری خاله وزی چشمو پشت زنه میره راجیش اصلا نترسی بینی آشغال چه صافه زورم بده آقای محترم میخوام میری برسی نرسه شرط بچه برم این 4 روز بده شی خجالت نیچشی ازدونی هم داره یعنی با خجالت بکشی تا با خزا بشه شیگو ایده تانم بول کنم بیام با زندگی کنم نیمه بیدش کن ایمان بود داشت خود شد چیزی نه است نرجس رایگون میخوام ببینم اصلا رفتی برو میخوام ایره تفریح خوش زمین علیسی رو من اصلا من نبیم من یه رفتم بیسی خالی این با خشتنایی بیره تا بچه برم اصلا میخوام میری برسی حقت یه بیا حقت یه چیلو و سیب نتا این راست کنی خجالت بچه یه نمو یو یعنی من یه دقیقه اصلا یه تایم هیچی زادت با بچشی برا شرط بچه برم خجالت بچش میخوام اصلا ایرو برسی من دلم سیتی سوسته ما خواستم زنده تا به این رو و او رو کنم خجالت با من تو برا زنده اخت درست کن برا زنده اخت درست کن ما الان نهایتش هم ابو ماشین اکل دار ندار تیبران من تلاق نیدم ولی خود بدبختی نی بچه هیچ وقت ول نکنم بخاطر ماشی و پی تمام علی شیخ تا خاصه مکن شرط بچه برم نیخواست این روز چی نواسه تو یه میشه زاشه تن با بخیش آقای محترم شما فرمایید چای بخور تا درستش نه میکنی چه چای خیلی برای پیکاره حلش میکنی چه چای خیلی روح ما دوست دارم باش از اون بیکنم الان اول زون خشه باید صحبتی کنم و شرط بچه برم زون خشا بدش که بیا دار ندار شد تواشته رو نارال نو بیر بشی بدش سوی اخنسی کشو آشقالی چه صافه سوی نزده شو کنم هیچی مگه ما برایم زوام ما بوی دختری مکن بعد وقت 20 سال بذارش برای خوش گذرونی بیایی تو در راست کن تاش دوری و توی ربطی نداره رب داره ها بیام نه زندگی کنم یا راستش کن راستی تو گو بچه برم ای تو هر راستا بوی داری منه و دل تو بمونه و دل خود تو بمونه نباقش ابراز. راست که تا آشقال. بیام نه زندگی کنم نه بارو چیزه همه در هر تی خواستی تاسب بمینی همین ختم خیال زینه گنجه بود و همین خیال بود اگریچه اگریچه دوزی اتام یا اون جانس دونه داره برد با اینو درست شو کنم
داشت برای تحریم خوش آقای داری. محترم من میخوام باش زندگی کنم خانی خیلی گو خیلی شما یه روسی سیسو شد بعد تو گو نخوشی، خرجی ها؟ چطور بچه برم خاصی یا تو میبردی خردی وای رخت سیترو ببین میبردی میخوام با تو بای درگیر مو بشم. یک دو مکو بابا. بای مو دستم منی بابا من دستم من است من نوکرت هستم من میخوام من نوچر نیخوام برا پکار با خواهشتی کنم برم نه اصلا من هستم با نکنی خواهش التماساتی کنم با من چی خیلی جونمو آقا اینو ده قشنگ بیا با زندگی هنا بیت نیه کلا پس زندگی هنا بیت من مجبورم ببین دستم یه منی گوش نداشت دستم ولی من. زندگی تا برای درسام خور نه بکن میرم یه خیلی بوچه یه خیلی بوچه با من زندگی میخوام با من زندگی کنم بریم باید زندگی کنی خود باید زندگی کنی همین دوشت همین دوشت من نگفتی من بوه ها خب بردیش؟ خوشیسی نبردی ها همین دوش اومد سیمی اصلا چارو خجالت همه چی می‌کشی؟ نسی خون گو چه دلت سیف چرد اینو هر سی التماس تو چه و من با خود تو بوی نبردی منی حتی برم هنه حسین آمارشه حسین. حتی یک آمار هنه ادام چی ایتنی چی جگه نمیا با ایتفت چی بی ما برای شرطه بچه برم شرطه بچه برم زون تو ایگون چی بی نکن اعصام خورد مکه براده گو همی خری وای رخت دستم من دستم برا پیکاره با چی خیلی جونم ایما هیچ با چی خیلی جونم دوست ندارم با زندگی کنم اصلا زنگ برام باید بیاد رفت نوکری داد. نکنه تا نه رفتم نه درست ایما کنم 20 تا خیلی نوچریو بو با شرطه بچه برم مرد مو هزار تا با مجبور شش و نچ و رفتم بیا نوچر گنجو بو با شرطه 20 بچه تا برم مسری چه من نامش با زور. البته مدام شو خوش گنشین نکنم هیوما گشین نکنم لیشی تی تو ما گشتی کنم با برای شرطه بچه اخشان برم این چه اینا در الان بده خواهشی مزابای ما گناه داری بدبخت باید استراحت کنم چی با این زون بسه ای زون خام زونش بسه چه بسه تا با بو برای قبده چه صافته مزه من واسه کیتنن سیکو لاشی گوش حرفه دو نیجوی ای ماشی ای ماشی او بابا جوتم بگو و جوتم بگو نیخوام با زندگی کنم مزبوری زندگی کنی نیخوام با زندگی کنم یه شطور بشه برای نزی وای و دا چیتنی ای ماشی این دار ندار یا نام های چه و چه حقی اما زحمت چشیدم یه 10 سالم زحمت حقی چشیدم چنه بدبخت شدی بیا برای شرطه بچه این ماشی تام و نامه اسی فهمید اسی فهمید زریان تو ایخم همه جخمه تی چه خون مرونه اسی فهمید آه، 1000 تا میگه. چید منی متزیوت این ماشین منه با برای احسام خورد مکن 1000 تا چیدن بردیش برش با چی خیلی جونمو هیچی از دونه نیست تا یه بارده بفهمی زریان سنه وقتی چی گم الان خوب چه ماشی زبان نبود خوب چه گنجی بای دستت بود اصلا نفهمی وش با من نیخوام باشه از زندگی کنم با اگر ماشین خیلی اگر گوشم بشه ماشین خیت ماشین 5 تا ایده خیلی ایتسنو بابا. 5 تا ایده ایتسنو ایدمه اگر گوشم بجری با من نه ماشی تو نیخوام نه خطور نیخوام شرطونه بچنیم برای سیدا مکو ده سه زونی سیدا مکو گوشم بجری میسدی نوبی یا الله هایدی بش بش ایره بش سه بشینم چکنم ایره بش همین الان دیر نوبی گوشم بجری زم دیشی کورینی همین الان دیر نوبی ماشی تن خطه بهترین زنده اینا نام زده چطی حتی تیگون گوش بجی با من نمیتونم اینو نوید کنم اینون ایما بله، نیگون بله، درد. ایما گون اینون هم داشته بود تی خود با می بچه تو دنیا نم بری و ما می بچه دوید میکنم اگر هستی ماشیتی ماشی تا بردا بره مثل مکو مدلون سیتی سوس میخوام یک درسی خود بسوسه درسی ممسوس گوشم بجری با من گوشت نیجرم اصلا خورد مکن رامین زمون تبیا وزیر من باد زر نارو باد بس نارو با من دل بس زر نیخوا با من خیلی زنده تی خوب کنم گوشم بجی با گوشت سنر بجرم ماشی با من نوید 10 میکنم بار مو 10 بار 20 فاتوری 20 بار چون به گم الان بغیر از ما و تو و رامین هیچ کته مونی بشیون زنده تو خوی کنم هر چی بخید من ماشین تاثیر خود یعنی ایزای چه ایرانه نزدیک 10 روزه چه نترسی خونه اینو درست کنه من نیخوام باشه زندگی کنم تو نیدمه ده خونه ولی ایمان نیگوین بتسیلت مخواب بتسیلت بخواب یا مخوام دری میگن زر شو کنی گوش نیجره الا خود خانم هم باید که صحبت نمیشه راه کنیم ما خانم ای وقتی چه زنده اید بلبو پید بمت رخته کارکی یه تن من التماس وقتی کنم گوشم بجی بلند شو آقا برو پیش یه بچه لحظه این دری تا بردا گوشم بجی با من ایشان نسی ماشین خانم کلیدو بده من در بلند شو من ایشان بریم نسی ماشین
من نخ تونه خام من اصلا کارتون ماشتون نداریم بود یه چیز ماشین سلام دست رامي ماشین برو بنوسي تيسوس وايد طابتسه وايد طابتسه بنوسي بتسلي سوس آقا کلیدو از این بگیر به ببین یا کن این ماشین خمه نیرمه چه بیار اما چه چه بیار بیارش خود باش صحبت و ما آقای اصلا محترم، هیچ ببین. شیگوی مالیش نی بود شیگوی باید بریم تمیز زندگی تکو ماشین خط نزدیک 10 تاید پیل ماشین میدمش ساختمونی زمان ببین نامش میدونم منم منم بهش میگم بیا کنار ما زندگی کنه منم خودم بهش کمک میکنم خام نکنی کمک هایی که به اون میکنم به اینم میکنم اگه تو کمال میکردی اینو با خطی برد بهش گفتم بیا بریم درو ولی مکن. رفتارش من ناپسند نگو درو کنن خیلی من نگفتی یه دروغ با نه. دروغ میگه فاطمه چند سالی ما دروغ تهی کنه. زندگی کنیم عشق قال عوضی من نه من پس ماشین بریم بسی دروغ من نداری خطون چه دروغ داری چه دروغ بریم کنی؟ من این نکنی ها چته رامین خود برا باشو صحبت کن آقا برو با یه دام و رامین. یه کار انجام همه نف اون کار کنی رامین ایگام گوشم بجه با گوشم بجه من نیخوام باش از زندگی کنم شرط بشه برم من نیگم بای من زندگی کن بای دریم زندگی کن خوشیتی باید زندگی کنی خوشیتی این بچیتا ما خواهم خامش و دریم ساعتی که روی اون بخواش بابا چه زونیه تو ولی بگم این رک برا ایده تا بابا بچه با اصلا منی با دست سر دست منی با دست سر وردم من شستاف با چه زونیه یه چی دست سریمانی مراقب خانم مراقب شستافت جان باید رخته یا برقم بردش یا برقم بگم برقم بگم برافو باید رخته رازی آشقا آقا بس کن صاف یا کن رازی بگم آشقا مراقب یه بایو برقم بگم یه بایا نیومدم با تو زندگی کنم یه بایو نیخوام با تو زندگی کنم میخوام نکنی شرط آقا. بشه برازی نمازی یا برازی بگم نمازی خود برزی شرط بشه برازی آقا من الان تیجام همین الان دیر نو بی همین الان دیر نو بی با می بچه‌ل تو خشتیا هر رو بیایم بس کنیم زرد کنیم خشتیا تو دنیا نه هم بیوه من ایگان خشتیا. بچه‌ل ولی کنم شرط بشه برازی حق نه نرجی سو دل میخواد حواست زم و تو ربطی باید نداره. داریم تمیز صحبت کن آقا بس کن برنده باید داریم تمیز صحبت اسام کن خود چه کی صافه برنده خوب ولش کن برو اون بچه رو برو برو بچه رو بیار با برقم باز گوشوان صحبت نکن حق نوی باید سی صحبت توت کن نجد. زدن چشی پاپی دیده من نبود تیه بچه شو بود تیش برا سی یا برقم. توت بایو من چه خوش داری یه توی نیتر راستش کنی گوشم بجی ها چه زونی رامی با یعنی رامی چی بیرو با وردی بیرو بیرو با نیخوام با تو رامی زندگی تو با کنم مزر دوری با برقم گم نیخوام با تو بیای زندگی رو. کنم با برا شرط بچه دیت هذا هذا استخواب بیرو بیرو لا لا بیرو کار دارم با ستي بیرو با ستي تو با ما تو دنیا نبیم نیتون تا به بچه معنی نه باز نکنی بیرو بیرو دنیا نبیمی به تا بچه بد نیکنم حقیقت اینه که ماشین دار ندار تا شرط میشه برا ماشی تو امروزی آشغال وزی نه میفهم خیلی میفهم لباسای بچه رو میخوای عوض کنی؟ بیا اون بچه رو لباس بازار یعنی چی؟ و نیخوام با تو زندگی کنم اصلا آشغال وزی شرط میشه برا خشتیا منه تا زنده تا میتونه خلاو چه گو اسی فهمی ما نیخوام باز دیت زندگی کنم اصلا میرم ولی زنده تا خلاو شرط میشه برا فرسی خوصی زنجان آشغال وزی هیچی نتایمونه و دیگه بمونه برم دست هیچی نبرم تا اون گنجونه باید جدید نه نه لباس شش خوبی
آشغاله وزی میخوام با زندگی کنم اصلا مجبوری حق نه نری نرجسو بوده هیچ چیز به دست میده حق نو بچیرم آشغاله تو هم باید زن بزنیم و سیده بیاید اینو بجارم بوره من نویسی چه دونه ایمان جونم بابا جونم رحمه قربونه برم مبارک چه بود انشاءالله خوبه اندازه شه نرگس؟ با تو دست در نکن واقعا خیلی ازت ممنونیم خود واسه آیدان خیلی بپوشی یا نبیدش که آیدان رو بخواهید تمومش کن بابا بارکالله آفرین بابا آفرین بابایی بارکالله